سلام، من حسامم. امروز با یه ویدیو آنباکسینگ جذاب دیگه همراه شما. خیلی ممنون بابت کامنت هایی که هفته پیش برای ویدیوی قبلی با هم به اشتراک گذاشته بودید و مطمئن باشید نظراتتون کمک میکنه تا هر هفته ویدیوهای جذابتر رو براتون تولید بکنم. امروز با یه درل بتونکن از برند رونیکس همراه شما. من این درل رو از دیجیکالا تهیه کردم و تا اونجایی که اطلاع دارم توسط خود شرکت رونیکس گارانتی میشه. خب بریم ببینیم که رونیکس توی این جعبه چی برامون در نظر گرفته و پس از باز کردن اولین چیزی که نظرمون رو به خودش جلب میکنه دفترچه راهنما به همراه کارت گارانتی محصوله. دفترچه به زبان فارسی و انگلیسیه و کارت گارانتی که شامل 12 ماه گارانتی محصوله و فقط یک بار در طول 12 ماه گارانتی نه به صورت تعویض بلکه تعمیر انجام میگیره. فقط باید مراقب باشه که اتفاق عجیب غریبی بر دستگاهتون نیفته، فشار زیادی بهش وارد نکنید، چه میدونم نوسانات برق و تعمیر توسط تعمیرکارهای غیر مجاز و اینا گارانتیتون رو از بین میبره. به جز خود بتونکن، رونیکس 4 تا مته با سایزهای مختلف 7 در 150 8 در 150 10 در 150 و 12 در 200 توی جعبش تعبیه کرده و یه عمق سنج فلزی که به وسیله اون میتونید سوراخ‌کاری که مد نظرتون هست رو با اندازه مشخص انجام بدید. خب میرسیم به خود بتونکن که توی پلاستیک که بیشتر شبیه زیپ کیپه قرار داده شده. این درل بتونکن قدرتی حدود 850 واتی داره، تقریبا 3.5 ژول و 3 کیلوگرم وزنشه. سرعتش 1200 دور در دقیقه است، نسبتا سنگینه و کابلی که باهاش عرضه شده یک کابل 3 متریه. فکر میکنم اکثر جهان نیازی به استفاده از کابل‌های افزایش طول نداشته باشین، ولی خب از بابت جنس اگه بخوام بهتون بگم جنس کابلش خیلی جنس خوبیه. فکر نمی کنم در طول زمان به این راحتی خراب بشه. انتهای کابل این شکلی به دستگاه وصل شده و این باعث میشه که توی زاویه‌های مختلف کابلتون کشیده نشه و این باز هم کمک میکنه که عمر بیشتری داشته باشه دستگاهتون. این مدل 2726 واقعا دیزاین خوبی داره، خیلی جذاب به نظر میرسه و توی دست خیلی حس خوبی داره. اینجا یه دسته داریم که با چرخوندنش در خلاف جهت عقربای ساعت میتونید اونو توی زاویه مورد نظرتون تنظیم بکنید، مثلا اینطوری، و کار سوراخ‌کاریتون رو انجام بدید. این قسمت هم دکمه روشن و خاموش کردن دستگاه قرار داره که به واسطه این سوئیچی کنارش تعبیه شده میتونید این دکمه رو قفل بکنید. کنار این دسته ما سوراخ داریم برای عمق سنج، یعنی با فشار دادن این دکمه میتونید عمق سنج رو وارد این سوراخ بکنید و اون مقداری رو که مد نظرتون هست تنظیم کنید برای انجام دادن کار سوراخ کاری. اینجا یه دونه دکمه داریم برای تنظیم راستگرد و چپگرد بودن چرخش مته و اگه دستگاه رو بچرخونیم میبینیم که اینجا یه سوئیچ 3 حالته داریم. این دستگاه 3 حالت است. 3 حالت سوراخ‌کاری چکشی و در نهایت تخریب. توصیه میکنم که از این دستگاه خیلی تو حالت تخریب استفاده نکنید. اصلا اگه دقت کنید خود رونیکس توی جعبهش مته تخریب رو قرار نداره. درسته که میتونید با وجود این مته گیر STS پلاس از مته های تخریب 4 شیار استفاده بکنید، اما فکر میکنم که فشار زیادی به دستگاه وارد بشه. بنابراین اگر میخواید به صورت حرفه‌ای کار تخریب رو انجام بدید پیشنهاد میکنم که از دستگاه چکش تخریب استفاده کنید که هم حجم بزرگتری داره، هم توان بیشتری داره و البته گرونتره. مته گیر این دستگاه از نوع STS پلاس 4 شیاره که برخلاف درل‌های گیربکسی که از نظام معمولی استفاده میکنن یه همچین مته هایی بهش بخوره. نکته‌ای که در مورد این مته گیر STS پلاس 4 شیار وجود داره اینه که شما اگه دوست داشتید از متاهای معمولی استفاده کنید میتونید یه تبدیل 4 شیار به 3 نظام معمولی رو تهیه بکنید، مثل این مدلی که من اینجا دارم که حالت اتوماتیک داره. این طرفش 4 شیاره و این طرفش 3 نظام معمولیه. اینو اگر وصل کنید به بتونکنتون شما دیگه میتونید از متاهای معمولی هم روی این دستگاه بهره بگیرید. فقط نکته‌ای که وجود داره اینه که اگه از این تبدیل استفاده میکنید روی حالت سوراخ‌کاری تنظیم کنید دستگاه و نه حالت‌های سوراخ‌کاری چکشی و تخریب. این کلید دیمرداری که توی مدل 2726 تعبیه شده نسبت به فشار حساس، یعنی هر چقدر اون بیشتر فشار بدید سرعت بیشتری رو این قسمت شاهد خواهیم بود. با هم تستش می‌کنیم. و اگر حالت رو تغییر بدیم روی سوراخ‌کاری چکشی
که صدای خیلی بالایی هم داره و در نهایت حالت تخریب. اگر دقت بکنید توی حالت تخریب دیگه مته فقط عقب جلو میره، به خاطر سیلندر و پیستونی که این قسمت تعبیه شده حالت ضربه رو داریم. اما اگر دوست داشته باشید درل بچرخه، اون موقع با تغییر دادن حالت روی سوراخ‌کاری و چکشی میبینیم علاوه بر ضربه‌ای که به مته وارد میشه، خود متن شروع به چرخیدن میکنه. اینجا هم که بهتون گفته بودم حالتهای راست کرد و چپ کرد با این دکمه تنظیم میشه رو میتونید ببینید. به چپ و راست. توصیه میکنم حتما موقع استفاده از این دستگاه موارد ایمنی رو رعایت کنید. کلاه، عینک، دستکش و حتی ماسک میتونه خیلی کمک کنه که خدای نکرده اتفاق بدی براتون رخ نده. به نظر میرسه با توجه به ویژگی‌هایی که رونیکس توی این دستگاه قرار داده، هم مناسب کاربرای خونگی، هم کسایی که به صورت حرفه‌ای میخوان کار سوراخ‌کاری و یا تخریب رو انجام بدن. اگه کاری که میخواید انجام بدید کار سبک‌تریه، پیشنهاد میکنم از درل‌های گیربکسی استفاده بکنید که هم وزن کمتری دارن و هم قیمت پایین‌تری. در نهایت باید بهتون بگم این درل بتون کم مدل 2726 با توجه به ساخت خوبی که داره، مته‌گیر 4 شیار و البته حالت‌های مختلف سوراخ‌کاری، گزینه خوبی برای خیلی‌ها به شما میده. توی دو رنگ یشمی و سرمه‌ای عرضه میشه، هر کدوم رو دوست داشتید با توجه به سلیقتون میتونید انتخاب بکنید. بعید میدونم کسی از خریدن این درل پشیمون بشه. خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. خیلی خوشحال میشم اگر نظراتتون رو مجددا توی قسمت کامنت ها با هم به اشتراک بذارید و اگر کالای خاصی مد نظرتونه حتما لیست کنید تا در آینده ویدیوهای جذاب رو براشون تولید بکنم. مرسی.